بر شما، امیدوارم که حالتون خوب باشه دوستان عزیزم. ببینید، من قبل از هر چیزی، قبل از اینکه شروع کنم به استخوان گذاری برای این اسلحه، میخوام یه توضیح بهتون بدم. یکی از دوستان پرسیده بود خب روشایی که میگین یکم پیچیده است خب برای خیلی از کارها. ببینید، شاید باورتون نشه، من از ساده ترین راه ممکن دارم بهتون میگم و این روشی که من بهتون میگم تازه اصلا برای بحث آموزشی، من خیلیاشو همینجوری دارم آماتوری براتون انجام میدم. خب و اگر وارد پروژه عملی واقعی بشین خیلی بحث سنگین تره، خیلی پیچیدگی بیشتری داره و با مشکلات بیشتری مواجه میشین. ما سعی میکنیم توی قسمت‌های زیاد هر سری یک مشکل رو برطرف کنیم، به خاطر اینه که یه سری جاها تکرار میبینید ولی توی اون تکرارها هر سری یک نکته باز میشه. پس لطفاً حواستون باشه، من چیزایی که تازه میگم ساده است و دلیل اینه که زیادم پیچیده‌اش نمی‌کنم. من اگه بخوام پروژه عملی رو استارت بزنم براتون، مثلا 1 دقیقه پروژه رو من باید 50 ساعت ویدیو براش ضبط کنم. خب و مثلا 50 تا 1 ساعت اگه بخوام ضبط کنم، من همین الان ویدیوی 10 20 دقیقه‌ای که ضبط می‌کنم واقعیتش ویوهاش روی 100 تا 150 تا بیشتر نمیره و این خیلی ناامیدی برای ما آورده و اصلا شاید از ادامه دادن این مسیر هم حتی صرف نظر کنیم به خاطر بازدیدهای کم. دلیل بازدیدهای کم اینه که اکثر دوستان دانلود میکنن، اکثریت. حالا بعضی از عزیزان میان میگن دانلود نمیکنیم و اونا رو میدونیم، قبول هم داریم دانلود نمیکنن، ولی اکثریت دانلود میکنن و این باعث میشه که ما توی مزیه قرار بگیریم و برای ما بازخورد خوبی نداشته باشه این کانال. به همین دلیل لطفاً دانلود نکنید. من اینو برای بار چندم میگم و در نهایت هم مجبور میشم دیگه این مسیر رو ادامه ندم. دوستان عزیز، ما توی این جلسه میخوایم بنگذاری انجام بدیم، یه سری بنها رو قرار بدیم. من یک لایه‌ای میسازم به اسم بن و اسمشو میذارم کلاشینکوف دیگه. آره ما به زبون خودمون مینویسیم. خب حالا امکان داره هر اسم دیگه‌ای داشته باشه. اینجا خودش نوشته کلاشینکوف، ما هم حالا کلاشینکوف، ما هر چیزی که تلفظ میکنیم اون نوشتیم. و میام این لایه هایی که وجود داره اینجا رو من همه رو میندازم زیر مجموعه این بنه که اینجا قرار دادم. یه سری نکته داره کار ما دوستان عزیز. ما باید یک کار درست حسابی انجام بدیم. برای کار درست حسابی که میخوایم انجام بدیم، من همیشه اعتقادم اینه یک مین استخون، یک استخون اصلی در نظر بگیریم. من یک استخون اینجا میذارم، خب، و یا حتی میتونم اینوری هم رسمش کنم، حتی اصلا مهم نیست، هیچ فرقی نمیکنه. این استخون میشه استخون مادر. خب و یک استخونم اینجا میذارم برای کل اسلحه‌ام. خب دلیل چیه؟ من فعلا تو این جلسه فقط بن میذارم، اصلا ریگ نمیکنم. خب میخوام بهتون توضیح بدم چی به چی میشه. میخوام تفکر بنگذاری رو بهتون یاد بدم، نه اینی که صرفا بیام الکی بن بذارم. من این بن اصلی رو گذاشتم اینجا. این بن اصلی برای اینه که میتونم باش کل همه چیزی که اینجا هست رو جابجا کنم. خب این تا اینجای کار. این بنی که اینجا کشیدم چیه، چه فرقی داره؟ این بن، ببین بن اصلی من اگه هر جوری تکون بدم اسلحه باش جابجا میشه، بالا و پایین نمیکنه، روتیت نمیکنه. ولی اگر من بیام و این بن رو تکون بدم اسلحه باش بالا و پایین میکنه. هرچند الان تازه ریگش هم نکردم، چون فعلا داره با بن استرنج کار میکنه. پس این تا اینجای کار، اینو در جریانش باشین. خب من این یکی بن رو تکون بدم، میبینید کل باش جابجا میشه. پس این یک تکنیکه که همیشه یک بن اصلی میذاریم و بن بعدی بهش وصل میشه برای جابجا کردن، مثل کاراکترهایی که میسازیم و یک بن مرکزی براش میسازیم و بقیه رو طبق اون جابجا میکنیم. خب من این رو که گذاشتم، چرا اینو اصلا قرار دادم؟ چرا میخوام بالا و پایین بشه اسلحه؟ دوستان اسلحه وقتی که شلیک میکنه یک همچین حالتی اتفاق میفته، نمیشه که اصلا اتفاق نیفته. خب توی دست این اتفاق میفته. کسایی که یک حداقل سابقه شلیک داشته باشن اینو میدونن. با هر اسلحه‌ای، حالا ما در تفنگ بادی صحبت نمی‌کنیم، اون لگد زیاد نداره. خب جلسه اسلحه شناسی شد. من فعلا نمیخوام بون استرنج رو کم کنم حالا تا آخر. نکته بعدی، حالا که اینو میخوام، یعنی موقع شلیک این بالا و پایین بشه، کارهای دیگه هم میخوایم اتفاق بیفته. اسلحه حالتهای مختلفی داره برای شلیک کردن. خب یک حالت، ببینید بذار اول من اینو انتخاب کنم. از این به بعد هر بنی که بخوام اضافه کنم این میشه مادرش، دیگه ما کاری با اون نداریم. خب دیگه وصل به این، چون ما اینو میخوایم روتیت کنیم، نمیشه که این فقط جا بشه بقیه نشه که. خب میام چیکار میکنم؟ میگم که این استخون مادر شماست و من میام یه بن برای این میکشم. خب این قراره چیکار کنه؟ این بن الان جابجاش کنم، خب دیگه به خود اسلحه وصله، اصلا فایده ای نداره دیگه این جابجا کردن. این
میگم که این برای اینه که اسلحه حالتهای مختلفی برای شلیک داره. یک حالت مسلسل داره که به صورت تیربار شلیک میکنه، یک حالت تک تیر داره و یک حالت ضامن داره که اسلحه قفل میشه و شلیک نمیکنه. این سه تا حالت رو ما داریم. پس این باید قابلیت اینو داشته باشه که اینو تکون بده و توی حالتهای مختلف نگهش داره. هرچند ما فقط برای انیمیشن، یعنی به ظاهر داریم این کارو انجام میدیم، ولی میخوایم یک ریگ تمیز داشته باشیم. نکته بعدی دوباره این بن مادر رو انتخاب میکنم. ماشه اسلحه هست. خب من یک ببخشید اینجا یه دونه میکشم به صورت کامل. خب این ماشه است که بتونه وقتی که شلیک میشه این بیاد عقب، یه ضربه وارد کنه این بیاد عقب، یعنی در فشار انگشت اینو حرکت میده به سمت عقب. خب دوباره اینو انتخاب میکنم. اینجا یه ضامن دیگه وجود داره. خب یک ضامن دیگه وجود داره، من این ضامنم انتخاب کنم. این ضامن توی اسلحه چیکار میکنه؟ وقتی اسلحه رو ضامنش رو به سمت جلو هل بدیم، این خشاب آزاد میشه و میاد بیرون و شما میتونید حالا گلوله رو داخل این خشاب قرار بدیم و مجددا بذاریدش سر جاش. که حالا ما کاری به گلوله نداریم، فقط میخوایم این ضامن کار کنه که این خشاب بتونه در بیاد. نکته دیگه ای که وجود داره اینه که ما اینو مجددا انتخاب میکنیم. خب و میگیم که این خشابم خب یک بنی براش تعریف میکنیم. خب یک بنیه که این بن قابلیت حرکت کردن به این سمت اون سمت رو نداره، از ریشه جابجاش میکنیم. یعنی وقتی که ما این خشاب براش مشخص کردیم، از این ته که اینو بکشیم پایین، دیگه خشاب باید باهاش بیاد پایین و دوباره خشاب گذاری اتفاق بیفته و این حرکت رو میتونیم به صورت اکشن انجام بدیم یا هر جوری که خودمون دلمون میخواد. خب این تا اینجای کار. گزینه دیگه که وجود داره اینجاست. اینجا ما یک بن قرار میدیم، اینجا حالت گلنگدن اسلحه داره، حالا هر کس هر اسمی که دوست داشته باشه براش میذاره. من این گلنگدن رو یک بن کوچیک میتونم اینجوری براش قرار بدم، منتها از اونجایی که من از این بن کوچیکا زیاد خوشم میاد و اولا که اینو به عنوان مادر انتخاب نکردم انتخابش کنم، یک بنی براش اینجا منظور میکنم. خب و با حرکت این بن، خب یعنی اینو که میکشیم عقب، این به قول معروف گلنگدن باید باش بیاد عقب باز بشه و دوباره بسته بشه. حالا اگر دوست داشتیم توی قسمت بعدی میتونیم براش حالا یک سری تیرا هم اینجا قرار بدیم که با اکشن ها موقعی که این باز میشه اون تیرا بیفتن بیرون، که اینا حالا میمونه برای جلسات بعدی که حالا تصمیم بگیریم راجبش، ربطی به الان نداره. قسمت دیگه ببینیم چی هست، آیا چیز دیگه میمونه؟ در حال حاضر نه. ما این بنگذاری ها رو انجام دادیم. خب و میتونیم همین الان هم مثلا ریگش رو انجام بدیم و توی جلسات بعدی یکم با ظرافت بیشتری کار کنیم، یعنی مثلا این بنا رو کامل تر کنیم حرکاتشون. یه سریاشون رو انجام میدم من و یه سریاش میمونه. خب برای اینی که کار درست انجام بشه، گلنگدن میگم که آقا گلنگدن اسلحه، خب گلنگدن اسلحه هم این تیکش وقتی این بن رو حالت انتخابه، میگم این تیکه تمام و کمال وصله به شما. حالا اگر من بیام بیرون، یه لحظه بذارید من کل این رو بنهامو انتخاب کنم. وقتی روی این حالتم استرنج رو کم کنم چون اصلا استرنج نمیخوام، میگم که آقا این خب این از این بن هر جوری تکون بخوره خب اینم حرکت میکنه. منتها الان من تصمیم گرفتم بذارید همون بن کوچیکو بذارم، خیلی حرکت قشنگتری رو به ما میده. من یک بن کوچیک اینجا وسطش میذارم و میام اینجا و میگم که آقا این تمامش این قسمت ها مال شماست. آره که با پوینت دیگه اصلا نیازی هم نبود کار خاصی انجام بدیم. بذارید این من ببینم چه کار کردم. این بون رو استرنجشو کلا از بین ببرم ببینم الان درست میشه یا نه. بله میبینید این تیکه دیگه میتونه جمعش کنه، هر جور کاری که دلش میخواد انجام بده، که بعد حرکتی هم که مثلا میاد میرسه به اینجا اینجوری خم میشه و هر چیزی رو میتونیم اصلاحاتش رو انجام بدیم توی جلسات آینده. اون از اون گزینه بعدی که گلنگدن انجام دادیم ضامن هم میخوایم چیکار کنیم. ضامن آقا میگیم ضامن جان شما کلهم بیا مال این شو، یعنی اینی که من ضامن رو هر جوری حرکتش بدم، آقا این استخون هر جوری حرکت بدم ضامن هم باش حرکت میکنه. خب میتونه ضامن مثلا چند تا حالت خودمون دیگه ذهنی براش در نظر بگیریم دیگه، بگیم کجا مثلا مسلسل، کجا تکتیره و کجا هر چیز دیگه که مد نظرمونه.
قسمت بعدی بدنه اسلحه هست. ببینید این بدنه کلی، خب میخوام ببینم چیزی که به اونها بهش وصلی وجود نداره. کل بدنه رو من وصل میکنم به این. خب الان این بالا و پایین که بشه اینا رو بالا و پایین میکنه. خب فقط من باید یه فکرم به حال این کنم که اینم وابسته به این کنیم کاملا، یا اینم درستش میکنیم توی جلسات بعد. الان گزینه بعدی که وجود داره ماشه است. ماشه جان شما کلا بیا و وابسته به این باش. خب یعنی الان این ماشه اشتباه شد، نه اینو نمیتونیم این کار انجام بدیم. پس من یه بار دیگه روی کلیک میکنم و بیرون میزنم، چون ما باید فقط قسمت وسطش رو انتخاب کنیم، یعنی از این قسمت. خب و یا اینی که حتی این قسمت. خب من بایند پوینت رو که بزنم، الان اینو که جابجا کنم میبینید دیگه این میاد عقب و جلو. دیگه کنید مخاطب اون رو نمیبینه، مخاطب از اینجا به پایین میبینه. میبینید این تکون میخوره و شلیک اتفاق میفته. قفل خشاب. خب من قفل خشاب رو بزنم. قفل خشابم بچه این قسمت پایینشه دیگه. ببینید من میام چیکار میکنم، یه پوینت های اینجا اضافه میکنم. خب برای اینکه کار درست انجام بشه این بن رو انتخاب میکنم و اینجا میگم که قفل خشاب وصل بشه به این. اوکی، اینم تا اینجای کار. و یک سری اشکالات هم که مثلا الان نگاه کنید من اینو جا به جا کنم، خب میبینید اینو با خودش میکشه ولی اینا رو با خودش نمیکشه، چون اینا وصل نیستن اصلا به هیچ جا. من همه این اشکالات رو حلشون میکنم. مثلا وقتی میخوام این کار حل بکنم مشکلشو، میگم که آقا وقتی قفل خشاب این انتخابه، این یه سری بنای مخصوص خودشو داره، ولی وقتی اینجا رو داریم خب میگم از اینجا به بعد مال اینه. الان اگر من اینو حرکت بدم میبینید اونم باش بلند میشه. برای این ماشم باید همین کارو دقیقاً انجام بدم. توی ماشم میگم که آقا وقتی رو اینه اینا انتخابن، وقتی روی اون قسمت بالایی اصلی ماست، بدنه ماست، بیا و وصل شو آقا عزیز من. بایند پوینت شو. اوکی شد. الان بایند پوینت، یعنی الان اگر من دوباره اینو تکون بدم اینا باهاش حرکت میکنن. میبینید به همین سادگی. و همین مشکلات حالا ما جز به جز توی جلسه بعد با هم دیگه حل میکنیم. قفل خشابم که انجام دادیم کاراشو و اینجا هم در نهایت یک خشاب اصلی داریم و الان این رو حرکت بدیم این بار خشابم باش تکون میخوره. و دیگه چه نکته میمونه؟ من ترجیح میدم این رو کلا اصلا چی من اینو کلا میخوام پاکش کنم و توی جلسه بعد اصلا یه ایده بهتر واسش دارم. ببینید ما کارامون رو نمیایم از قبل برنامه‌ریزی کنیم، توی لحظه انجام میدیم که شما مشکلات رو ببینید. و اینو میام الان کل گلنگدن رو میسپارم فعلا به این. خب برای این خب الان من اگر اینو حرکت بدم همه چی باش حرکت میکنه. چرا گفتم این کارو کنم؟ اینو میخوام با اکشناتتون بدم، بگم آقا یه اکشن میسازم که هرچی به این سمت حرکت میکنه اینم باش بره عقب. اینجوری خیلی تنظیمش دقیق‌تر میشه، خیلی مرتب میاد عقب. و یه لایه دیگه هم میخوام زیرش بسازم که وقتی این میره عقب، نگاه کنید وقتی این میره عقب الان زیرش خالیه، این بده. خب من میخوام زیرش در واقع خالی نیست، زیرش میخوام یه جوری حالت انگاری یک سوراخی باشه که میره داخل اسلحه اون، یه حالت مشکی رنگ براش در نظر بگیرم. پس اینا رو توی جلسه بعد با هم دیگه انجام میدیم. پس اینجا فعلا تا اینجای کار یه حالت ضامن داریم که داره کار میکنه، خشابو داریم که اینجا داره کار میکنه و میتونیم کاملا با خشاب هر جوری دلمون بخواد مانو بدیم. مثلا من بگم آقا اصلا اینجا رو میبینی این وصله بهش، خب توی اکشناس نشون بدم که این اصلا در بیاد، وقتی که اینو من دارم میکشم پایین خشاب باش در بیاد. خب بعد اینجا یک حالت دیگه داریم که ماشه است، اینجا ضامنه که اگه هولش بدیم مثلا رو به جلو خشاب میتونه در بیاد و کلی کار دیگه که حالا توی جلسات بعد کاملش میکنیم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. اگر از حالا چه آپارات ما رو دنبال میکنید چه از یوتیوب فرقی نمیکنه، حتما ما رو دنبال کنید و سابسکرایب کنید و لایک ویدیو رو فراموش نکنید. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.